کتاب بحار الانوار مجلد 38 صفحه 199 از ام سلمه روایت می کند که ام سلمه رضی الله عنها گفتند که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند ما قوم اجتمعوا یذکرون فضل علی بن ابی طالب علیهم السلام الا هبطت علیهم ملائکة السماء حتی تحف بهم. هیچ جمعیتی جمع نمی شوند که فضائل امیر المؤمنین علیه السلام را بیان بکنند. 4 نفر، 5 نفر، 10 نفر، 100 نفر، 1000 نفر، مجالس بزرگ هست 10,000 نفر، 50,000 نفر جمع می شوند که سخنران بیاید. مرحوم آقای کافی خدا رحمتش بکنه که در مثلا ولادت امیر المؤمنین علیه السلام، در شهادت امیر المؤمنین علیه السلام یا مناسبات غیر آن فضائل ایشان را بیان بکنه. هیچ وقت در تاریخ بشر اتفاق نیفتاده که عده‌ای دور هم جمع بشوند که اونجا ذکر مناقب امیر المؤمنین علیه السلام را بگویند مگر اینکه الا هبطت علیهم ملائکة السماء. ملائکه آسمان ها میبینند که اینها جمع شدند. شیعیان، دوستداران، محبین امیر المؤمنین علیه السلام جمع شدن همچین جلسه ای برپا بکنند. این ملائکه آسمان ها می آیند حتی تحف بهم، می آیند اینها را چنان از 4 طرف بر اینها ازدحام می کنند. ملائکه از هر طرف اینها ملائکه اینها را می گیرند. فاذا تفرقوا عرجت الملائکة الى السماء. وقتی که این مؤمنین متفرق میشن، مجلس اینها تمام می شود، ملائکه آسمان ها برمیگردند به آسمان ها. فیقول لهم الملائکه انا نشم من رائحتكم ما لا نشمه من الملائکه. وقتی که این عده از ملائکه که متوجه این مجلس شده بودند برمیگردند به آسمان ها، بقیه ملائکه به اینها نگاه میکنند، میبینند که صورت ها خیلی نورانی، از وجود اینها، از پروبال اینها، از قامت این ملائکه بوی خیلی دلاویز، بوی خیلی خوشی می آید. به این ملائکه می گویند که ای ملائکه‌ای که شما از زمین می آیید، این بوی دلاویزی که ما از شما به مشام ما می رسد، این بوی بهشت نیست، این بوی ملائکه نیست، این بوی یک رنگ خاص خودش را دارد. این بوی آسمان ها نیست، این بوی جنت نیست، این بوی ملائکه نیست، این از همه اونها دلاویزتره، این از همه اونها دلانگیزتره. به ما بگویید این کجا رفته بودید که همچین خدا به شما نورانیت داده و همچین خدا به شما بوی خوش داده. فلم نرى رائحة اطیب منها. ما همچنین بوی خوشی در زندگی خود، در آسمان ها، در بهشت ها، در فردوس ها ندیدیم. فیقولون كنا عند قوم یذکرون محمدا و اهل بیته اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. ملائکه‌ای که از زمین آمده میگویند با خوشحالی، با افتخار، با فخر و مباهات، ما رفته بودیم در یک مجلسی که در آن مجلس ذکر محمد و آل محمد علیهم الصلاة و السلام بود. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. و ذکر فضائل امیر المؤمنین علیه الصلاة و السلام بود. سخنران اونجا مردم را رغبت میداد به محبت امیر المؤمنین علیه السلام، به دوستی امیر المؤمنین علیه السلام، خوبی های امیر المؤمنین علیه السلام را بیان میکرد. اون زمانی که امیر المؤمنین علیه السلام آمد برود در برابر عمرو بن عبدود، اون را برای مردم بیان میکرد. رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم با دست مبارک عمامه خودش را به سر برادرش بست، شمشیر خود را به کمر برادرش بست. زنهای مسلمان ها نگاه میکردند امیر المؤمنین علیه السلام و رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم را، و اون طرف اون کافر ملعون ابن عبدود
نعره میکشید، گریه میکردند و عشق میرختند که امیرالمؤمنین علیه السلام اگر به جنگ این کافر برود شاید زنده برنگردد و اگر زنده برنگردد دیگر اسلام سپه سالاری ندارد. رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم دست و بازویش قطع می شود، دیگر نابودی اسلام و مسلمین و اسارت تمام زن و بچه مسلمان هاست. اون خوبی های امیرالمؤمنین علیه السلام را بیان میکرد. ما رفته بودیم همچین مجلسی ملائکه آسمان ها، اونجا خیلی بوی خوشی بود، اونجا خیلی نورانیتی بود، اونجا خیلی از نعمات خداوند متعال که شما ملائکه آسمان ها اونها را نمی بینید. اونها در جمع اون شیعیان صدقه سر امیرالمؤمنین علیه السلام و برکت ذکر امیرالمؤمنین علیه السلام در اون مجلس بود. ما همچین مجلسی رفته بود. ملائکه آسمان ها به اون ملائکه‌ای که از زمین برگردند بگشتند میگویند اهبطوا بنا الیهم، التماس میکنند ما را هم اونجا ببرید. شما کجا رفته بودید؟ محبت بکنید ما را هم اونجا ببرید. پیش اون مؤمنین در آن جمع نورانی، در آن جمع خلص از شیعیان امیرالمؤمنین علیه السلام فیقولون تفرقوا و مضى كل واحد الى منزله.